سلام، این یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو. من علی هستم و بریم سراغ ادامه ویدیو. کیورد ریسرچ یا تحقیق عبارت‌های کلیدی اصلا یعنی چی؟ ببینید، کیورد ریسرچ یعنی شما در اصل اولویت بندی کنید برای اینکه بتونید به اون تارگت خودتون برسید. تارگت یعنی چی؟ من از کاربر یه سوالی میپرسم، آقا تو دوست داری که محصول من چجوری بهت معرفی بشه؟ مثلا فرض کنید یه نفر میخواد دوره آموزش سئو ببینه، ازش باید تو ناخودآگاه بپرسم چی سرچ میکنه، ولی قبلش باید بدونید این کاربرتون جنسش خریداره، کسی که رایگان میخواد دانلود کنه، کسی که دنبال محصوله، کسی که دنبال چیه. به نظرتون کسی که سرچ میکنه دوره آموزش سئو دنبال چیه؟ میخواد یک آموزشی ببینه دیگه، از یه جا دیگه با سئو آشنا شده، پس قراره یه آموزش ببینه. پس نمیاد سرچ بکنه مثلا استراتژی محتوا چیه، اول میاد سرچ میکنه دوره آموزش سئو. پس من تارگت کلمه کلیدی میشه دوره آموزش سئو. اگر آموزش رایگان ارائه میدم، دوره آموزش رایگان سئو، چون افراد دیگه‌ای هستن که آموزش رایگان سئو رو سرچ میکنن. یکی دیگه سایتش مثلا خرید کفشه، روی کلمه خرید کفش سئو میکنه. عبارت‌های کلیدیش چیا هستن؟ یه چند تا رو باید از کارفرما بپرسیم، چند تا هم با استفاده از روشی که داخل این ویدیو بهتون میگم میتونید پیدا بکنید. کیورد ریسرچ یا تحقیق عبارت‌های کلیدی یکی از قدم‌های مهم توی سئو سایت شماست. توی این ویدیو پرمیوم ترین راه‌های ممکن برای پیدا کردن عبارت‌های کلیدی مهم و پرسرچ برای سایت شما رو بهتون یاد میدم. بدون که زیاد مطرح کنم، بریم سراغ ویدیو. خب بریم ببینیم تحقیق کلمات کلیدی، تحقیق عبارت‌های کلیدی چه شکلیه. به صورت کلی اگه داخل اینترنت سرچ کنیم کیورد ریسرچ یا همون تحقیق کلمات کلیدی، یه سری سایت‌ها برامون میاره که اولین چیزی که داخلشون پیدا می‌کنید یه باکس جستجوه. توی تحقیق کلمات کلیدی ما باید 2 تا یا 3 تا عبارت تارگت رو از کارفرمامون بپرسیم، یا اگر خودمون کارفرما هستیم، یعنی اگر خودمون می‌خوایم سئو سایت خودمون انجام بدیم، باید بدونیم که آقا کلمات اصلی که من دوست دارم کاربرا با اون منو پیدا بکنن چیه، یا موضوع سایت ها حوزه چه کلماتی بیشتر. مثلا اگر یه سایت رو بخوام در مورد تعمیرات لپتاپ سئو بکنیم، باید ببینیم غیر از تعمیرات لپتاپ چه کیوردایی تارگت هستن. توی سایت‌های ایرانی مثل یکتانت، نردبان و نوین تحقیق کلمات کلیدی رو اومده به معنای بررسی تعداد جستجوهای کلمات و عبارات توی گوگل گفته، برای اینکه بفهمیم کاربرامون دنبال چه چیزی ان دقیقاً، کدوم موضوعات براشون بیشتر اهمیت داره و همینطور چه کلماتی مناسب تره. حالا اینجا گفته آیا نمیتونیم کلمات رو حدس بزنید؟ خب یه تعداد محدودش رو چرا اصلا باید حدس بزنید؟ 2 یا 3 تا اولی رو باید حدس بزنید، اما 2 یا 3 تا اول حتی ممکنه بعد از اینکه شما کیورد ریسرچتون تکمیل شد از اولویتتون حتی خارج بشه، چون متوجه بشین که کلمات بهتری هم هستن که شما بتونید روشون کار بکنید. ابزارهای خارجی زیادی وجود دارن مثل کیورد پلنر، گوگل ترندز، مایکروسافت ادز، KW فایندر، ابزار ماز و ابزارهای مختلف دیگه. توی باقی سایت هم تقریبا همین ابزارا معرفی شدن. نیا کنید مثلا همین KW فایندر، گوگل ترندز و باقی ابزارا. اینجا دقیقاً همینطور. اما شما باید بدونید که این ابزارهای خارجی برای کلمات فارسی دقت لازمه رو نداره. خیلی هاشون هم به صورت دلاری باید تهیه بکنید که اصلا امکانش رو ندارین و شاید براتون نیارزه. اما اگر شما سئوتون رو بخواید به صورت زبان انگلیسی انجام بدین یا زبان عربی یا همچین چیزایی، میتونید مانور بدید. بذارید بهتون نشون بدم. این که حالا بلاگ گفته چجوری کیورد ریسرچ انجام بدین. بذارید از 2 تا چیز کیورد ریسرچ رو براتون انجام بدم. پس چی شد؟ حوزه ما چیه؟ تعمیرات لپتاپ. من کلمه‌مو اینجا سرچ میکنم، میذارم رو آل و جستجو رو میزنم. توی این یکی سایت هم دقیقاً همینطور. مثلا میزنم تعمیرات لپتاپ. تا این رو لود میکنه همین سایت اول رو ببینیم. اینجا به اون خود تعمیرات لپتاپ و سرچ ولومش رو داد که اگر بیایم بگیم که در ماه چند تا جستجو انجام میشه. این عدد خب قطعاً دقیق نیست، تو ماه میخوره بیشتر از این عدد جستجو کردن داشته باشه. ولی خب این عدد زمانی به دردمون میخوره که یک مقایسه بتونیم با اعداد شبیهش داشته باشیم. توی سایت اولم به اونجا گفته که کشور رو انتخاب کنید. خب ما مثلا همین آمریکا رو میزنیم و اوکی میگیم. همین الان تو ایران نداشت، یعنی حتی ورلد واید هم نداشت و اومده مثلا یکی گفته سرچ ولومش 140 تاست در ماه تو آمریکا. خب کسی که اول تو آمریکا سرچ میکنه احتمالاً VPNش روشن بوده که اونجا براش افتاده، یعنی کسی تو آمریکا فارسی تعمیرات لپتاپ سرچ نمیکنه. پس این ابزارا کامل به دردمون نمیخورن. سایت خارجی دیگه ای هستن که اسمشون داخل این ویدیو گفتم و توی سایت نوین هم دیدید مثالاشو دیگه. توی سایت یکتانت رو با اون یکی هم بودش. اما میخوام روشی که میتونید کاملا با اعتماد کامل کیورد ریسرچتون رو انجام بدید و بهتون بگم. توی قدم اول اینا رو یادداشت میکنید دیگه. توی قدم اول باید موردی که خودتون میخواید کلمه تارگتتون رو توی گوگل سرچ بکنید.
تعمیرات لپتاپ. من از کارفرما پرسیدم دیگه چی سرچ میکنن؟ میزنن تعمیر لپتاپ. دیگه چی سرچ میکنن؟ تعمیر لپتاپ فوری. این کلماتی بودش که سرچ میکننش. پس الان من 3 تا کلمه کلیدی اصلی دارم که اگر کاربر جستجوش بکنن و به من برسن دیگه من خیلی خوشحالم. یعنی دقیقاً اینا تارگت های منه. اگر نتایج شما با نتایج من فرق میکنه، منظورم ظاهرشه. همینجا سختی کلمه نوشتم، همچین چیزی اینجا هستش به خاطر افزونه جت سئو که من دارم استفاده میکنم. از توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد میتونید دانلودش کنید و ازش استفاده کنید. خب من از بین این 3 تا تقریبا متوجه میشم که کدوم رو میتونم بیشتر تمرکز بذارم. سختی کلمه تعمیر لپتاپ فوری کمتره، پس میذارمش اولویت اول. تعمیرات لپتاپ سختی کلمش دوم میذارمش اینجا و تعمیر لپتاپ سختی کلمش دیگه خیلی زیاده. منطقی هم هست بین تعمیرات لپتاپ و تعمیر لپتاپ این یکی سختی بیشتری داشته باشه، چون هر چقدر این عبارت کوچیک‌تر میشه بیشتر کاربر جستجوش میکنن، چون کاربر کار راحت تری میخوان. تعمیر لپتاپ نوشتنش از تعمیرات لپتاپ هم سریعتره هم راحت تر. پس تارگت اصلی هم مشخص شد. من اگر میخوام کسی سرچ کرد تعمیر لپتاپ، بیام اول گوگل. اما قدم بعدیتون چیه؟ قدم بعدی باز کردن یه گوگل شیته. من اینا گوگل شیت اینجا باز میکنم. چرا گوگل شیت باز میکنم؟ به خاطر اینکه تحت وبه. میتونم اکسل باز کنم و کارمو توی اکسل انجام بدم. اما وقتی شما میخواید کار حرفه‌ای انجام بدید، بهتره که ابزاری هم که استفاده میکنید حرفه‌ای‌تر باشه. گوگل شیت آنلاین تحت وب، هر تغییری که داخلش اعمال بکنید بقیه هم میتونن همزمان ببینن، میتونید دسترسی بدین بقیه. اگر شما چند نفر هستین به عنوان سئو کار دارید فعالیت میکنید یا مثلا میخواین کارتون به عنوان گزارش به کارفرما ارائه بدید، از همین گوگل شیت باید استفاده کنید. میتونید وارد docs.google.com بشین، یه شیت جدید بسازین. من این تو دو لیست رو باز میکنم و میخوایم با هم دیگه شخصی سازیش کنیم. این تو دو لیستی که باز میکنیم، اول از همه شما براتون سمت چپه. من دوست دارم سمت راست باشه که منظم‌تر بتونم کارو انجام بدم. اینجا برای من دکمه داره cell right to left و یه دکمه دیگه هم داره sheet right to left. من اینو میزنم و میاد سمت راست. اما برای شما این دکمه نیستش. چجوری بیاریدش؟ همون صفحه قبلی که بودین، این 3 تا خط رو بزنید اینجا، از اینجا setting رو انتخاب کنید و اینجا تیک always show right to left رو فعالش کنید. مثل مال من که الان اینجا فعاله. و از اینجا هم اوکیش میکنید. خیلی خوب، برم اینجا. اولین چیزی که میخوام انجام بدم بعد از اینکه راست چینش کردم، اسم شیتم رو تغییر میدم به سئو سایت فلان. یا مثلا اگر شما توی یه شرکت هستین که چند تا سایت داره، میتونید از این پایین شیت های مختلفی در هر کدوم از سایتتون ایجاد کنید. من اسم اینو میذارم سایت تعمیر لپتاپ. اوکی، خیلی خوب. ردیف اول بذارید باشه و روی این دومیه راست کلیک کنید و insert one column right رو بزنید. سمت راستش می‌بینید یه ستون اضافه میکنه. یه دیگه هم اضافه کنید. یعنی که مثلا میتونید دو تاشو با هم سلکت کنید و اینجوری بزنید که 2 تا اضافه کنه براتون. خب ما اینجا چند تا مورد بعد اضافه کنیم. اولین چیزی که اینجا باید اضافه کنیم اولویت اون کلمه است. دومین چیز تاریخ انتشار اولیه. اگر می‌خوایم راجع به اون عبارت مقاله تولید بکنیم، مثلا من اینا رو یکم بازترش بکنم براتون. ایناش. سومین چیز عبارت کلیدیه. چهارمیشو میتونیم بگیم مثلا وضعیت اون کلمه، انتشار پیدا کرده، انتشار پیدا نکرده، یا قضیهش چیه. اینجا وضعیتشو میذاریم لینک سازی و یکم بزرگترش میکنیم. اینجا اسمش مثلا میذارم توضیحات. خیلی خوب. اوکی. اول از همه اینا رو یه بار رایت تو لفت بکنیم. اوکی. و اینجا من همه رو وسط چی میکنم؟ میام توی فرمت، الاینمنت، این رو میذارم میدل که قشنگ‌تر بشه. از اینجا مور فونتس رو میزنم، فونتش رو میزنم روی وزیر و انتخابش میکنم و اوکیش میکنم. ببینید فونت چقدر قشنگ شد. فونت وزیر یه فونت ایرانیه که صابر راستیکردار درستش کرده. واقعا فونت خفنی درست کرده و حتی تلگرام از همین فونت داره استفاده میکنه. خب توی اولویت، توی ستون اولویتتون راست کلیک میکنید و اینجا گزینه دراپ داون رو میزنید. ببینید یه همچین چیزی اینجا وجود داره. دراپ داون که زدین براتون یه همچین آپشن میاد. میگه که مثلا اولویتاتون میذارین دیگه، اولویت کم، زیاد، متوسط، همچین چیزایی. اولویت کم مثلا میذارم، دومیشو میذارم اولویت متوسط، سومیشو میذارم اولویت زیاد یا اولویت بالا. از اینجا اینو میذارم روی قرمز، دومی میذارم مثلا روی زرد، سومی میذارم روی سبز. شما میتونید رنگای دیگه هستن انتخاب کنید. مثلا اولویت خیلی بالا میتونید بذارید، بعدیو یا هر چیزی که خودتون خواستیدش. اینجا دانو میزنیم و
خیلی خوب، این انجام شد. این دراپ داون به چه درد میخوره؟ اینجا روش وقتی بزنید میتونید انتخاب کنید که اولویت زیاد باشه کم باشه. اینجاتون تیکش خورده این برای این شکلیه. من اول اینو بزرگترش کنم همچنان، فکر کنم الان دیگه اوکی باشه دیگه. الان اولویت مثلا الان اوکی اندازش. من میتونم اینجا تغییرش بدم هر کدومو. تاریخ انتشار اولیه مثلا میذارم هفته اول. عبارت کلی چی شد؟ تعمیر مثلا لپتاپ. میرسیم به وضعیت. ما توی وضعیت هم یه دراپ داون میخوایم ایجاد میکنیم. اینجا میزنیم در انتظار مثلا تدوین. اینا شما هر جوری که خودتون صلاح دونستین میتونید ایجاد بکنین. من معمولا اینجوری وارد میکنم. مثلا در حال انجام. سومیشو میذارم مثلا مناسب برای انتشار اولیه. چهارمیشو میذارم نیاز به تدوین مجدد. مثلا پنجمیشو میذارم منتشر شد و ششمیشو مثلا میذارم انجام شده. خیلی خوب، برای این رنگ انتخاب میکنم. خب قطعا باید سبز باشه. منتشر شد مثلا من میذارمش این رنگی. نیاز به تدوین میذارم با قرمز. مناسب برای انتشار اولیه رو میذارم آبی. در حال انجام مثلا میذارم زرد. در انتظار تدوین میذارم همین بمونه. انجام دانو میزنم. توضیحات هم مثلا میتونید بذارید عنوان صفحه. حالا یاد مثلا بخش توضیحات. خب اینم که قرار شد مثلا اسمشو بذاریم سایت تعمیر لپتاپ. اوکی، اینم من کوچیک‌ترش میکنم. الان خوشگل‌تر شد. خیلی خوب، اینم پاک میکنم. میرسیم به بخش لینک سازی. لینک سازی رو من دوباره راست کلیک میکنم. حتی قبلش پاکش کنم. دراپ داون رو میزنم. داخلی، خارجی، داخلی و خارجی. اینو برای چی میذارم؟ داخلی رو مثلا بازم میذارم روی زرد، این که میذارم روی آبی و این که میذارم روی سبز. اوکی، حل. این دوتا نیازش ندارم، پاکش میکنم. خیلی خوب، الان شیت من تکمیل شد. اینم برای اینکه مثلا فارسی سازیش کنیم، اینجا کامپلیتد رو میذارم انجام شده. اوکی، الان درست شد. خب قضیه چیه؟ شما هر عبارت کلی که پیدا کردین اینجا باید اضافه کنین. یکی چی بود؟ تعمیرات لپتاپ. من همچنان باید بزرگترش کنم و این مثلا اوکی. الان خوبه دیگه. الان خوبه. خیلی. و این که هم چی بود؟ مثلا تعمیر لپتاپ فوری. اوکی. خب حالا ما اینجا باید اینو تا پایین ببریمش. من این اینجا دکمه بک اسپیس میذارم که پاک بشه و اینو همینجوری تا ته میبرمش. شما هر چند که خواستین میبرینش. از این بخش وضعیت هم اینو تا انتها میبریدش. بخش لینک سازی هم قبل از اینکه چیزی اضافه کنید تا انتها اینجوری میبریدش. خیلی خوب، شما هر کلمه‌ای که اینجا اضافه کردید اولویتش رو بعد اینجا مشخص کنید. این اولویت بالا، اولویت بالا، اینم اولویت بالا. وضعیتش هم میذاریم مثلا در انتظار تدوین. اینم که هنوز انجام نشده. هر کدوم از اینا برای چیه؟ ببین ما اینجا وقتی راجع به تعمیر لپتاپ محتوا رو ساختیم، اینو از حالت در انتظار تدوین میذاریم مثلا به منتشر شد. اگه لینک سازیش انجام شد، میگه لینک سازی داخلی انجام شده، لینک سازی خارجی هم انجام شده. داخلی و خارجی هر دو انجام شده. پس سه‌اش هم یه تکمیل کلی میکنید روش، اینو میذارید رو انجام شده و اینجا تیک میزنید. اینجا براتون میگه آقا عنوانش هم مثلا چی شد؟ بذار مثلا ببینم تعمیر لپتاپ چیه. اینا مرکز تعمیرات لپتاپ. فرض کنید آقا این سایت من هستن. عنوانش هم اینجا پیست میکنم. اوکی. شما وقتی این سایتتون انجام شد همه چیش راجع به این عبارت کلی محتوا ساختین یا صفحه ساختین یا هر چیزی، اینجا عنوانش رو نوشتین، تیکش رو میزنید و میبینید که یه دونه به انجام شده ها اینجا اضافه شد. میرید سراغ محتوای بعدی. ولی عملکرد سئو به صورت کلی اینه که شما یه تیم تولید محتوا باید داشته باشین و اون تیم تولید محتوا هم به این شیت دسترسی داشته باشن. از اینجا بهشون دسترسی داده باشین دیگه. مثلا وقتی از اینجا شیر رو میزنید، اینجا از قسمت add people or group به هر کسی که میخواید دسترسی بدین و اون تیم اگه راجع به تعمیرات لپتاپ محتوای شما رو داشتن میساختن، میذارن روی حالت در حال انجام. این رو هم که شما گذاشته بودین در حالت در انتظار تدوین، هر وقت شروع کردن میذارن روی در حال انجام. اگر انجام شده بود، اینو از اینجا میذارن مناسب برای انتشار اولیه، اینو هم میذارن مناسب برای انتشار اولیه و شمایی که هر هفته یا هر روز دارید این شیت رو چک میکنید، میرید دو تا مقاله من آماده شده، میرید داخل سایت و این مقالاتو اگر محتواشون اوکی بود میذارید رو حالت منتشر شده، اگر محتواشون اوکی نبود میذارید رو تدوین مجدد، نیاز به تدوین مجدد و دوباره تیم تولید محتواتون میاد مواردی که هستش رو اینجا بررسی میکنه. میتونید مثلا مشکلاتی که وجود داره رو اینجا روش راست کلیک کنید، مثلا یه کامنت براش بذارید، بگم مثلا اینجا مثلا فلان ایراد وجود داشتش و اونا متوجه میشن که چرا نیاز به تدوین مجدد شده. و وقتی هم اینو دیدید و منتشرش کردین، میذارین روی منتشر شد، دوباره
لینک سازی داخلی، خارجی و حالا هر دو و در نهایت عنوانش اینجا کامل میکنید و تیکش رو اینجا میزنید. ببین در اصل وقتی اینجا عبارت کلی رو اضافه میکنیم باید یه دونه بهش اضافه بشه. من بحثی که اینجا چیز اضافه کنم مثلا میفهمه که اینجا 2 تا وجود داره، چون این شیت انگلیسی بوده و راستین چپچین بوده. این الان یه عملکرد داخل گوگل شیت دیگه، یعنی عملگره، یه تابه. این تابه ما چی میگه؟ میگه آقا بیا اینجا، اگه اینجا تیکش زده شده بود بیا بشمر هر چقدر که اینجا پر شده بود تو اینجا عددشو اضافه کن. ولی این ستون جیه، من میخوام هر چی که تو ستون دی اومدش بشمرتش، یعنی عبارت کلیه که اینجا مشخص کردم دیگه تعداد مشخص باشه. چه فقط کافیه که دی رو نکن اینجا، این جی رو تبدیل بکنم به دی، اینم جی رو اینجا تبدیل میکنم به دی. الان اینجا انتخاب شد. میبینید حالا هر کدوم از اینا که تیکشو بزنم مثلا یه دونه از 3 تا انجام شد، 2 تا از 3 تا انجام شد و 3 تا انجام شده. اوکی، ما حالا اینجا 3 تا عبارت پس انتخاب کردیم و حالا میخوایم بریم سراغ تحقیق عبارت‌های کلیدی. ما تو 3 تا سرچ که اینجا داریم روی هر کدومش اینجا اگه روش بزنیم به همون چند تا عبارت پیشنهاد میده، مثلا تعمیر لپتاپ تهران، پاساژ تعمیرات تهران، آموزش تعمیرات نمیدونم تعمیر لپتاپ ایسوس و فلان. حواستون باشه البته آموزشی که اینجا وجود داره کلا موضوعش فرق میکنه. اگه سایت شما سایت آموزشی نیست یا راجع به آموزش تعمیرات لپتاپ اصلا تو سایتتون حرفی برای گفتن ندارین یا خدماتی ارائه نمیدین، روی کلمه آموزش تعمیرات لپتاپ نباید اصلا سئو بکنین، چون کلا به ضررتون میشه. تو ویدیو قبلی بهتون گفتم که اگه شما راجع به یه موضوع سئو بکنید که ربطی به سایت شما نداره، بعد از یه مدت گوگل شما رو رتبتون رو میاره پایین‌تر، یعنی رتبتون حذف میکنه. علت اینه که گوگل براش کاربرش خیلی مهمه. شما وقتی کاربر بیاد تو سایتتون و راجع به آموزش شما سئو کرده باشین، بیاد تو سایتتون ببینه که اصلا سایتتون مرتبط به آموزش نیستش، از سایتتون خارج میشه و خب این یه پوان منفی برای سایت شماست. پس کلمات کلیدی، عبارت کلیدی استفاده کنید یا تارگت بذارید که به شما مرتبطه. مثلا مواردی که اینجا وجود داره، تعمیر لپتاپ در منزل میتونه عبارت کلیدیتون باشه، اینجا من اضافهش میکنم. یا مثلا تبدیل لپتاپ در حضور مشتری. شما تو همون صفحه سرچ گوگل که هستین یکم که بیاید پایینتر، معمولا 8 تا عبارت هم اینجا بهتون پیشنهاد میده. خیلی وقتا این عبارات دقیقاً برابر همین عبارات هستن، اما اگه متفاوت بودات شما فکر کردید به درتون میخوره میتونید به لیست اینا اضافه کنید. و دقت کنید اینا تارگت های ما نیستن و ما صرفا اینا رو میخوایم استفاده، یعنی چون هیچ اطلاعاتی ما راجع به اینا نداریم، نه میزان جستجو رو فعلا اطلاعات داریم، نه میزان مثلا سختی کلمه‌شون، میزان رقابتش، میزانی که مثلا رقیبان روش کار کردن، اینا هیچ کدوم اطلاعات نداریم. فعلا میخوایم یه سری موارد اینجا اضافه بکنیم و بعداً برای خودمون اولویت بندی کنیم. ببین اینا رو همه رو اولویت برای خودمون گذاشتیم دیگه، ما میخوایم اولویتاشو بعداً با ابزارهایی که داریم مشخص کنیم. فقط میدونیم اینا مواردی بوده که کاربران مرتبط با کسب و کار ما داخل گوگل سرچشون کردن. بریم سراغ بعدیش. بعداً یعنی دیتامون رو کامل میکنیم. تعمیرات لپتاپ، نکن تعمیرات لپتاپ غرب تهران، تعمیرات لپتاپ در تهران، آموزش تعمیرات لپتاپ، بهترین مرکز تعمیر لپتاپ، تعمیر لپتاپ لنوو، تعمیر لپتاپ ستارخان، ایسوس فلان. دوباره اینور تقریبا هموناست با یکم تفاوت. اونایی که به نظر شما برای کسب و کار شما جذاب‌تر هستشو انتخاب کنید و اینجا بنویسیم. الان من به نظرم همین 5 تا چیزای جذاب و اوکیه. قدم بعدیمون برای اینکه نتایج متوجه بشیم استفاده از ابزارهای حرفه‌ایه. من از 3 تا ابزار ایرانی ولی حرفه‌ای این تحقیق کلمات کلیدی براتون انجام میدم، ولی در انتهای شما که تعیین کننده و تصمیم گیرنده هستین که از کدوم ابزار استفاده بکنید، خارجی یا پولی، خارجی رایگان، ایرانی یا پولی، یا اگر پیدا کردید ایرانی رایگان. اولین ابزاری که استفاده می‌کنیم ابزار میزفا تولز. واردش میشم من و از این بخش تحقیق کلمات خودش به هم اینجا کلماتی که قبلا برای سایتم اضافه کرده بودم رو میده. یعنی من اینجا مثلا سایتم تو ویدیوهای قبلا حتما دیدین راجع به فروش عسل، یعنی ارتباط عسل و سرطان یا درمان سرطان با عسل، و قبلا یه سری کلمات بهش اضافه کرده بودم که اینجا مثلا شما یکی دو تاشو مثلا میتونید ببینید. این پایینتر هم وجود داره ولی خب به خاطر موارد پرایوسی نمیتونم پایینتر رو بهتون نشون بدم. و خودش اومده تو بخش تحقیق کلمات کلیدی بهم یه سری عبارت‌ها رو پیشنهاد داده که میتونم بر اساس میزان اهمیتش یا میزان جستجوش اینها رو لیستشون میکنم، اونایی که به دردم میخوره رو انتخاب بکنم و روشون بعداً ماندو بدم. مثلا نگاه کنین این عبارت میتونه عبارت خیلی خوبی باشه، الان 2880 تا مثلا سرچ داره. یا مثلا این پایینتر مجموعه تقویت سیستم ایمنی بدن، میتونم این مقاله بنویسم با استفاده از این کلمه کلیدی و داخلش به خواص عسل اشاره کنم. توی همین صفحه هم که هستین روند جستجو رو اینجا میتونید ببینید. این کلمه لانگ تیل، نمیدونم لانگ تیل نیستش، کوتاه بلند. لانگ تیل مثلا کلماتی که طولانی تر هستن یا عبارت کلیدی که طولانی تر هستن رو بهشون میگیم. و توی هر صفحه از میزفا تولز هم که هستین این بالا دستچه قسمت راهنمای صفحه داره که اگر روش بزنید
وارد این صفحه میشه که آموزش‌های مرتبط با اون ابزار رو کامل بهتون به صورت ویدیویی و به صورت متنی داده و شما میتونید ازش استفاده کنید. اما اینجا الان ما بخش کلمات انبوه کار داریم. وارد اینجا میشیم و همین چند تا کلمه‌ای که اینجا وجود داشت، مثلا یه دیگه هم بودش که مرکز تعمیرات لپتاپ، من کلمه‌شو پیدا کردم. اوکی، این 5 تا رو اینجا کپی میکنم، کنترل C، و توی قسمت کلمات انبوه اینجا پیستش میکنم. منبع جستجو گوگل، زبان فارسی، سرور و جستجوی کلمات رو میزنم و اینجا شروع میکنیم به پیدا کردن کلمات کلیدی مرتبط. شما اگه صبر بکنید و این براتون کامل بشه، کلی عبارت بهتون پیشنهاد میده. الان مثلا 67 تا عبارت همین الان پیدا کرد شد 76 تا، همینجوری داره بیشتر میشه. همین الان نگاه کنید عبارت کلیدی که بهتون پیشنهاد داد، شما اگه هر روزم مقاله بزنید توی موضوع، تقریبا تا یه سال برای هر روزتون مقاله ها تکمیله. ولی خب نکته‌ای که وجود داره، اینها رو شما دونه دونه مطالعه کنید و بر اساس ارتباطش با کار شما و اهمیتش برای شما اون مورد رو انتخاب کنید. حداقل 20 تا ممکن از اینجا بتونید پیدا کنید دیگه. 289 تا داخل 20 تاش به دردتون میخوره. میتونید این قضیه رو از بینگ هم جستجو کنید یا از یوتیوب هم میتونید این کارو انجام بدید. یعنی اگر شما برای تولید محتوا رو یوتیوب بخواید برنامه‌ریزی بکنید، میتونید کلمات پرسرچ یوتیوب رو هم برای خودتون بررسی کنید. بخش بعدی که نیازش داریم بخش کیورد پلنر. من اینجا کلمه کلیدی رو اضافه میکنم، مثلا تعمیر لپتاپ. حتما دقت کنید که اشتباه تایپی نداشته باشید. از اینجا قسمت جستجو کن رو میزنم، برام میاد و راجع به عبارت اصلی من، به خاطر همین بهتون گفتم تارگت اصلی انتخاب کنید، کلی عبارت شبیه میگه. من تعمیر لپتاپ رو گفتم، این اومد تعمیر لپتاپ، تعمیرات لپتاپ ایسوس، تعمیرات لپتاپ لنوو به همراه میزان جستجو رو گفت. یعنی من اینو میتونم راحت بر اساس میزان جستجو ترتیب بندی کنم: تعمیر باتری لپتاپ، تعمیر لپتاپ ایسوس، تعمیر لپتاپ ایسوس. می‌بینی تعمیرات این تعمیر لپتاپ. شما مثلا ممکنه که تارگتتون کسی باشه که سرچ بکنید تعمیر لپتاپ، ببینید افرادی وجود دارن که تعمیر لپتاپ سرچ میکنن ولی گوگل میفهمه که همون منظور تعمیر لپتاپه. ولی خب اینجا نگاه کنید کسی هستن که روی عبارت تعمیرات نگاه کنید لپتاپ این کار رو انجام دادن. خب من خودم به شخصا نمیپسندم اگر روی کلمه لپتاپ سئو بشه، چون یه حالت میدونی اون حرفه‌ای بودن رو میگیره. یعنی اگه مخصوصا اگر توی عنوان باشه، اینجا اگه تعمیرات لپتاپ به عنوان یک صاحب سایت اینجا بنویسید، اشتباه تایپی داشته باشید، یکم خب افتاده بر اون کسب و کار. مثلا نگاه کنید اینجا تکنولوژی اومده روی لپتاپ سئو کرده که خب حالا این تکنیکایی که من ترجیح میدم که استفاده نکنم. مثلا این حرفه‌ای نبودن منو میرسونه، یعنی حس میکنم که من این سایت نمیدونسته لپتاپ چیه. من که الان سئو کارم میدونم این منظورش همون لپتاپ بوده و لپتاپ رو سئو کرده که کاربرا که سرچ میکنن لپتاپ هم بیان اینو ببینن. ولی در صورتی که هم گوگل متوجه میشه لپتاپ همون لپتاپه، هم که کاربرایی که کامل این قضیه رو میدونن، خب اینجا یکم نسبت به سایت شما نظرشون منفی میشه. ولی حالا خلاصه اینجا شما کلی عبارت خفن دارید که میتونید روشون سئو رو اصولی تر انجام بدید و حتی روند رشد هم اینجا بهتون میگه. نگاه کن اونایی که روند رشد سریع دارن شما میتونید انتخاب بکنید. مثلا تعمیر لپتاپ در محل، من اینو داشتم اینجا، نه ولی میتونه کلمه خیلی خوب باشه. تعمیر LCD لپتاپ، هزینه تعمیر لپتاپ، وای چه کلمه خوبی. مرکز تخصصی لپتاپ. من از اینجا اینا رو کپی کنم، میام اینجا تو شیتم، اینجا پیستشون میکنم. حتی اینجا میتونید بینشون جستجو کنید. من مواردی میخوام که کلمه هزینه توشون باشه. نگاه کن، هزینه تعمیر لپتاپ، هزینه تعمیر مادربرد، تعمیر هارد، تعمیر کیبورد. وای چقدر جدی خوبه. یعنی شما کامل کارتون اوکی دیگه، راه میفته اینجوری. حالا مثلا اینا رو اینجا کپی، اینجا پیست. یا مثلا حتی قیمت، شما میتونید روی تارگت قیمت ببینید به چه صورته. خب اوکی، اینجا میزان جستجو این کلمه رو میگه که رتبه 1 روی کامپیوتر 6000 تا تخمین داره برای جستجوش، 5400 تا توی موبایل امکان کلیک وجود داره براش. میتونید دیتا رو روی موبایل و روی کامپیوتر ببینید برای هر کدوم. و بخش کلمات رقیب هم شما میتونید مثلا اینجا رقیباتون رو پیدا کنید. مثلا تعمیرات لپتاپ اینجا کی بودش؟ بذارید به مرکز سخت افزار ایران من باز میکنم، آدرسش از اینجا کپی میکنم، میارم و توی قسمت کلمات رقیب جستجو میزنم و اینجا تعداد کلمات یافت شده میذاره 400 تا کلمه کلیدی برای این دامنه پیدا شده. روش اگه گزینه مشاهده رو بزنم، یعنی این سایت روی اینها هم سئو کرده که اینجا اگه میزان جستجوشون رو بر اساس این طبقه بندی کنم، ببین مثلا روی تعمیرات موبایل، تعمیرات لپتاپ استوک، لپتاپ لنوو، اینا مواردیه که سایت مرکز سخت افزار ایران روشون سئو رو انجام داده و میزان جستجو طولشون رو این بغل میتونم ببینم.
از اینا باید چک کنید ببینید کدومش به درد شما میخوره و کدومش دقیقاً مرتبط با کسب و کار شماست و شما هم اونها رو چرا که نه انتخاب کنید و روی اونها کار سئوتون رو انجام بدید و بیاید اون عبارتی که شما هم نیازشون دارید و بهتون مرتبط هستش بر خودتون انتخابش کنید و اینجا مثلا رونوشت رو بزنید دوباره توی اون شیتتون این پای مثلا پیستشون کنید و اینجا بر اساس ذهنیتتون اولویت بندیشو بر خودتون انجام بدید. مثلا این چون مثلا راجع به هزینه تعمیر فن لپتاپ میتونه اولویت مثلا پایین‌تری داشته باشه، اما که هزینه خود لپتاپ هستش مثلا اولویت بالایی داره. مثلا این قسمت تعمیر لپتاپ در محل اگه همچین خدماتی ارائه میدم قطعا اولویتش بالاست، اما اگه همچین خدماتی من ارائه نمیدم اولویتش پایینه. میتونید مثلا همچین عبارتی بعداً یه مقاله راجعش بسازین یا یک محتوا راجعش بسازین و انتهاش بگین آره مثلا تعمیرات لپتاپ در محل این بدی‌ها رو داره، ولی خب ما که مثلا تعمیرات لپتاپ فلان مدل ارائه میدیم این برتری‌ها رو داریم. شما بهتره به جای اینکه در محل انتخاب کنید مثلا تعمیر لپتاپ در محل نباشه، تعمیر لپتاپ توی مثلا تعمیرگاه خود ما باشه، ولی خب ما مثلا میایم با موتور دم خونه‌تون در محلی که دارید لپتاپتون رو میگیریم میبریم تعمیرگاه و بهتون سالم برش میگردونیم. یه جوری خیال مخاطب رو راحت بکنید که ما همون خدمات و حرفه‌ای‌ترش رو داریم ارائه میدیم. این میشه تکنیک‌ها خودتون دیگه، ولی شما اولویت بندی باید بکنید عبارتتون رو. اگه شما اینجا پنل میزفار داشته باشین شما خودتون میزان جستجو رو دارین دیگه، آلردی کلمات یا عباراتی انتخاب میکنین که اینجا یه جستجو اولیه‌ای دارن دیگه. مثلا یکی 2500 تا جستجو داره که 2100 تا، یعنی بر اساس تعداد جستجوتون اینجا زیاد اولویت بندی رو انجام ندید، بر اساس اهمیت اون کلمه یا اون عبارت برای کسب و کار شما اینا انتخاب بکنین یا بهش اولویت بدین. چرا گفتم؟ چون آلردی اینا یه سری جستجو دارن و همشون از کلماتی دارید استفاده میکنید که اهمیت بالایی داشتن و رقیب هاتون هم روشون مثلا کار کردن. ولی خب اگر شما مثلا به دو عبارتی رسیدین، مثلا فرض کنید برای این سه تا به عبارتی رسیدی که میخوای بینشون دقیقاً اولویت بندی کنی، یعنی اولویتات سه تا نبود بالا متوسط نمیدونم پایین، مثلا 5 6 تا اولویت داشتی، اولویت 1 مثلا اولویت 2 تا 5، توی اون شرایط میتونی قشنگ اینجا یه ستون دیگه هم اضافه کنی، میزان جستجو در ماه، میزان حدودی جستجو در ماه و اون عدد رو هم به این لیست اضافه کنی. ولی این اعداد هیچ کدومشون دقیق نیستن، نه فقط میسواتول مال هیچ عبارت دقیق نیستش، اینا همشون حدودی ان. حالا مثلا این 7000 تا ممکن 9000 تا باشه، ممکن 6000 تا باشه، ممکن 7050 تا باشه، ممکن 7090 تا باشه، این اعداد همشون حدودی ان ولی حول و حوشش درسته و مقایسه‌ای باید بهشون بها بدین. یعنی مثلا بگین اوکی این 6000 تاه، این 7000 تاه، مثلا این 700 تا بالاتره یا پایینتره، اینا رو با هم با این میزان جستجو باید مقایسه کنین. یعنی زیاد روی این عدده اصلا مانور ندید، برامون چون مهم نیستش. پس اولویت و تاریخ انتشار اولیه‌اش بر اساس اهمیت اون کلمه برای شما مشخص میشه، نه دقیقاً میزان سرچش. اینجا دیگه شما متوجه میشین قضیه چیه. آقا به نظر شما من الان روی کلمه هزینه تعمیر مادربرد لپتاپ راحت‌تر و سریع‌تر میتونم رتبه بگیرم یا رو تعمیر لپتاپ؟ قطعاً این دیگه، چون رقابت توش اولا کمتره، دوم عبارت طولانی‌تره، آدمایی که سرچش میکنن کمترن به نسبت اون اولیه، پس من راحت‌تر میتونم توش رتبه بگیرم. اگر محتوا بسازم احتمال اینکه بیاد بالا خیلی راحت‌تره. ولی این تعمیر لپتاپ کلمه به شدت سختیه، به شدت کلمه سختیه. بریم ما هم چکش کنیم سختی چقدره. حالا اینجا برمیگردیم دوباره به قسمت کلمات رقیب. فعلا بریم توی ابزار سرپ ببینیم میزان سختی این کلمه چقدره. واردش میشیم، از اینجا کلمه تعمیر لپتاپ رو مینویسم و قسمت جستجو رو میزنم. ببین الان اینجا میزان جستجو به صورت حدودی بهمون میگه، امکان میزان سختی کلمه بهمون میده عدد 34. ببین اینجا چقدر بود کلمه تعمیر لپتاپ دیگه، ایناش تعمیر لپتاپ. یکو اینجا 36 بهمون گفت، این حدود 34. ببینید همشون حدودی ان ولی خب خیلی عدد خوبیه، حدودش کامل میفهمیم بین 30 مثلا تا 40 حدودن، یعنی امکان پذیره. این مال جتسوه که اینهاش افسوناش هم اینجاست و این مال میسواتولز. این بهتون سختی کلمه رایگان میده، اما داخل میسواتولز این ابزار پولیه. ولی کلا میسواتولز امکانات بهتر بیشتری به نظر من ارائه میده، ولی خب امکانات رایگان جتسو خیلی خفنه. پس که میزان سختی کلمه اینجا بهتون میده. این توضیحات چه اگر اینجا بخونید کامل بهتون توضیح داده. توی این لینکی هم که اینجا بهتون داده وارد صفحه‌اش اگه بشین کامل بهتون توضیحات رو داده که اصلا سختی کلمه چجوری محاسبه میشه و این موارد. این قسمت دیگه توضیح ویژگی نتایج، مثلا چند تاشون تبلیغات وجود داره، کلمات مرتبط چی هستش، دقیقاً همین چی هستش، چند دسته سایتایی که روی این کلمه کار کردن داخلی ان، سایتاش هاستشون داخله، هاستشون خارجه، پسوند دامنه‌شون یه .com مثلا داتایاره یا چیه. البته بگم یا کن اینجا تو قسمت توضیح ویژگی نتایج می‌بینید همه رو گفته طبیعی تقریبا، ولی ممکن تبلیغات هم وجود داشته باشه، مخصوصا توی تعمیر لپتاپ. شما وقتی دارین روی عبارت کار می‌کنید یه وقتش مثلا سرچ می‌کنید اسنپ، تپسی بالاتر میاد. خب تپسی اومده روی عبارت اسنپ، ادورز رفته اصطلاحاً یا پول داده به گوگل که تبلیغش رو بالاتر انجام بده.
تو تعمیر لپتاپ هم دقیقاً همینه. اگه مثلا تو گوشیتون یه جای تهران باشین سرچ کنین تعمیر لپتاپ، ممکن مثلا نزدیکترین تعمیرات لپتاپی که روی کلمه تعمیر لپتاپ تبلیغ کرده باشه رو بهتون نشون بده. بیاین پایینتر، شما 10 تا رتبه اول رو می‌بینید. اگر ادورز باشه میگه ادورز، اگر نباشه میگه طبیعی. این 3 تا سایت وجود دارن که قدرت دامنه‌شون خیلی بالاست. 33 40 35. دامین اتوریتی یعنی چی؟ به این قدرت دامنه‌ای که اینجا بهتون میگه، شما مثلا به داخل سایت و افزون مازبار رو برای خودتون فعال بکنید. این افزون مازبار یه همچین چیزی تو هر صفحه بهتون میده. بهتون پیج اتوریتی میده و دامین اتوریتی میده. این قدرتون سفر میده، قدرتون دامنه رو میگه. هر چقدر دامین اتوریتی بیشتر باشه، شما هر صفحه‌ای که منتشر میکنید احتمال رتبه گرفتنش میره بالاتر. و شما تو اینجا هر چقدر این سایتایی که قدرت دامنه پایین‌تری دارن بیشتر وجود داشته باشن، یا اصلا قدرت دامنه اینجا براشون ثبت نشده باشه، احتمال رتبه گرفتن شما بین اینا بیشتره. خیلی خب، بخش بعدی که نیازش داریم توی این قسمت تحقیق کلمات، بخش میزان جستجو. شما الان دوباره همه اینا رو میتونید اینجا کپی کنید و برید وارد قسمت میزان جستجو بشین و اینجا پیستشون کنید و قسمت جستجو کلمات رو بزنید. تعداد کلماتی که اینجا اضافه کردین میزان جستجوی کلشون، یعنی اگر شما همین رو حساب کنید 6240 تا حدوداً میتونید ورودی بگیرید. اینا هم اطلاعاتی که از گوگل ادز به دست میاد. مثلا میگه که شما اگر کلمه تعمیر لپتاپ رو بخواید گوگل ادز بهش برید، همون که گفتم با پرداخت هزینه اول رتبه اول دوم، حالا هر رتبه‌ای که خودتون بخواید میتونید قرار بگیرید، شما به ازای هر کلیک 380,000 تومان هزینه باید بکنید. این عدد ممکن تا 1,680,000 تومان هم متغیر باشه. همینطور کلمه تعمیر لپتاپ در محل، برای بعضیاشون اطلاعات در دسترس نیست ولی بعضیاشون کامل مشخصه. اینجا میتونید بر اساس میزان جستجو مرتبشون بکنید این کلماتتون رو. بازم میگم برای اولویت بندی این ابزار میتونه خیلی بهتون کمک بکنه. بر اساس سرچ ولومش میتونید اینجا مرتب کنید. بر اساس رقابت اینجا میتونید مرتب کنید. اون که رقابتش کمتره مثلا روی این اول سئو کنید، بعد روی این، بعد روی این، بعدا مثلا برای سال آینده تارگتتون کلمه تعمیر لپتاپ باشه. میتونید میزان تغییر جستجو نسبت به سال قبل یا ماه قبل رو بررسی کنید. روند جستجو رو میتونید ببینید، کدومش افزایشی بوده، کدومش کاهشی بوده. بر اساس حداقل قیمت، بر اساس طول کلمه و اینا میتونید مقایسه کنید. بخش سهم بازار به ما داره میگه که روی 44 تا کلمه کلیدی که اینجا بیشترین رقابت رو با هم دیگه دارن، این سایت ها روشون دارن فعالیت میکنن. اینجا عملا شما میتونید رقیباتون رو بشناسید، میزان سهمی که دارن و همینطور تعداد تکرارشون تو نتایج رو بررسی کنید. مکان جستجو من تو ایران گذاشتم، اما شما هر کشوری که خواستین میتونید انتخاب کنید. نکته مهمی که این صفحه داره این که سهم بازار کلمات قشنگی بهتون میده. من بازم بر اساس میزان جستجو میذارم. ببینید اینجا رو تعمیرات کامپیوتر دوباره میتونه خوب باشه، امداد لپتاپ میتونه خوب باشه، تعمیر لپتاپ در منزل گذاشته بودم؟ نه نرشته بودم. این میتونه خوب باشه. الان مثلا اینجا هم 3 تا کلمه پیدا کردم دیگه. ببین از کجا میشه کلمه پیدا کرد. حالا شما تا صبح بشینید توی ابزارهای خارجی دنبال اینا بگردید. بابا کلی اطلاعات خفن اینجا وجود داره. ببین قرار نیست این 100% دقیق باشه. این 60 تا ممکنه 600 تا باشه. حالا نه اینقدر تفاوت، ولی خب 60 تا ممکنه 100 تا باشه، ممکنه 20 تا باشه، ممکنه 90 تا باشه، ممکنه 150 تا باشه. ولی شما مقایسه‌ای عمل دارید می‌کنید دیگه. می‌بینید که از فکر خودتون استفاده می‌کنید. می‌بینید اینا خیلی خفنن. عبارت‌های خفنه. پس ببین من از 3 تا عبارت، تعمیر لپتاپ، تعمیرات لپتاپ و تعمیر لپتاپ فوری، رسیدم به چند تا؟ 24 تا عبارت. خب شما برنامه‌ریزی کنید. هر 2 روز در میون یه محتوا سئو بکنید، یا هر 3 روز در میون، اصلا هر هفته یه دونه محتوا سئو بکنید، برای 24 هفتهتون دارید. ولی اگه این 24 تا بازم براتون کم بود، برید دقیق‌تر شید، برید کلمات با اولویت پایین‌تر رو از اینجا پیدا کنید و بر خودتون اولویت بندیش کنید. از بخش ترکیب کلمات هم میتونید با توجه به راهنمای این صفحه که اینجا وجود داره استفاده کنید. مثلا دوره آموزش رایگان سئو اگر عبارتتون باشه، شما میتونید از بین این ترکیب ها مثلا 3-4 تاشو توی مقالاتتون استفاده کنید که برای سئو رتبه بهتری بگیره. ابزار بعدی که می‌خوایم برای تحقیق کلمات کلیدی استفاده کنیم ابزار جت سئو، ولی خب پنل پولیش. از قسمت ورود به اکانتم لاگین میکنم. اینجا با سایتتون به پنلتون اضافه کنید. مثلا فقط یکی از سایت‌ها رو میزنم که بتونم عباراتمو داخلش وارد کنم. قسمت داشبورد تجزیه رو میزنم و از قسمت تحقیق کلمات کلیدی گزینه واژه‌گستر رو انتخاب میکنم. مثلا اینجا هم تعمیر لپتاپ انتخاب میکنم و گزینه جستجو رو میزنم، سعی میکنم تا جستجوش انجام بشه. و عبارت کلیدی که اینجا پیدا کردم میتونیم ببینیم. میتونم همشون رو ببینم، میتونم عبارت سوالیشون رو ببینم. هر کدوم از اینا چیزای خفنیه برای مقاله نوشتن یا سئو کردن. و شما وقتی بخواید سایتتون بلاگ باشه، اینا هر کدوم براتون یه محتواست توی بلاگ.
و همه اینا به دامین اتوریتیتون کمک میکنه و اون موقع وقتی کلمه تعمیر لپتاپ داخل سئو بکنید خیلی سریعتر رتبه میگیرید. من باشم راجع به خیلی اینا محتوا میسازم، از جمله این و بذار اصلا اینجا برش دارم دیگه. آره من این ستا رو الان میخوامشون، میام اینجا اضافهشون میکنم، اینم همینطور. اینجا من کنترل و شیفت و وی رو میگیرم که خالی برای من پیستش بکنه. اگه بخواد برای من با همون حالت اصلش پیست بکنه یعنی مشکی میشه. کنترل وی رو میزنم که برای من پلین تکست این کارو انجام بده. توی ویدیو که لینکشون بالا براتون میاد کاملا این پلین تکست رو توضیحش دادم و حالا بقیه‌اش هم باید این کارو براش انجام بدیم. ایست واژه‌ها، آموزش تعمیر لپتاپ و کامپیوتر. من میتونم مثلا کلمه تعمیر لپتاپ و کامپیوتر رو سئو بکنم. تعمیرات لپتاپ و کامپیوتر. می‌بینی اینا الان خفنه دیگه. 3 تا دیگه پیدا کردم. ایول. شامل روابط تجاری چیزی پیدا نکرد و سایرش هم اینجا میتونید ببینید. آموزش بهترین اینها. به به خیلی هم خفن. بهترین تعمیرگاه لپتاپ در تهران. بهترین مرکز تعمیر لپتاپ. همین میتونه خوب باشه. ببین چند تا شد. اوکی. تو پنل میسواتون هم شما میتونید برین تو قسمت ردیاب کلمات، مثلا همین 10 تایی که اصلا انتخاب کردیم اینجا افزودن رو بزنید و تو همین بخش تحقیق کلمات اینجا کلی بهتون پیشنهاد میده. پس پر شدن قسمت کلمات مرتبط زمانی اتفاق میفته که کلماتی که از توی باقی ابزاراش مثل کلمات انبوه، رقیب فلان اینا پیدا کردین و به قسمت ردیاب کلمات اضافه کرده باشین و خودش اتوماتیک اینا رو آپدیت میکنه. تو ابزار جتسو یکی از ابزار خفن دیگه که وجود داره بخشی ساختار محتواه. شما وقتی روش میزنید مثلا تعمیر لپتاپ میزنم و جستجو رو انتخاب میکنم، این یه ابزاری که مثلا میزفان نداشتش و واقعا یه ابزار خیلی خفنه، یه ابزار خیلی مهمه. حالا امکاناتش این لودش تمام بشه بهتون میگم کامل. ببین اینجا مثلا بهتون میگه که آقا شما بحث تعمیر لپتاپتون بهتره که یه حالت محصول باشه، یعنی کاربر دوست دارن که با حالت محصول طور مثلا تو اون صفحه که میبینن قیمت داشته باشه، مثلا حدود قیمت داشته باشه یا بدون تکلیفشون چجوریه. میگه که اگه خواستین راجع به این محتوا سئو بکنین بهتره که محتوای صفحتون از 3000 تا 3500 کلمه مثلا وجود داشته باشه داخلش، حتما تصویر داشته باشین، نمیدونم فلان، تخمین جستجو ماهانه‌شو بهتون میگه و باقی موارد. عبارت مرتبطی که کاربر جستجو میکنه همون 8 تا رو بهتون اینجا پیشنهاد میده. یکی از نکاتی که اینجا بهتون گفته مثلا این کلمه کلی محلی، یعنی کسی که مثلا تو نازی‌آباد سرچ میکنه، کسی که تو قلهک سرچ میکنه یا مثلا کسی که یه جای دیگه سرچ میکنه، نتایجی که بهش نشون داده میشه متفاوته، غالبا نزدیکترین مرکز بهشون نشون میده دیگه. پس حتما تو نقشه گوگل مکانی که به عنوان تعمیرات لپتاپ دارید رو ثبت بکنید و سعی کنید تو لوکال خودتون اول رتبه بگیرین. و راجع به اینم ببینید شما مثلا بهتون میگه که آقا با 1500 کلمه مثلا انتظار رتبه گرفتن توی موضوع نداشته باشین، سعی کنید که کلماتتون بیشتر باشه داخل این موضوع. این قسمت هم چگالی واژه ترکیب میگه از چه کلماتی میتونید داخل اون مقالتون استفاده کنید، فراوانیش، چگالیش، آبیا فراوانی اینا چگالیه، مثلا تعمیر لپتاپ، سخت افزار، تعمیرات تخصصی، تعمیرات ایسوس، مثلا صفحه نمایش و فلان. تو قسمت عناصر محتواش هم بهتون میگه که شما از این 6 تا میتونید ایده بگیرید برای عنوان صفحتون، فقط ایده نه اینکه کپی کنید. دقیقاً میگه از هدینگ های صفحتون، هدینگ چیه مثلا قسمت نگاه کنید اینا الان هدینگه، خب این الان هدینگه، این پایین الان هدینگه، دوباره هدینگه. میگه توی هدینگ های صفحتون میتونید از اینها هم دوباره الگو بگیرید یا ایده بگیرید. برای آلترنت تگ آلت عکستون میتونید از این عبارات استفاده کنید. میگم عبارت کلیدیتون سعی کنید داخل اون تگ آلت باشه. الان مثلا این تصویری که اینجا استفاده شده رو شاسکیل که اگر بکنم اینجا احتمالاً یه تگ آلت داره. نه ببین تگ آلتش اینه، تعمیر لپتاپ با گارانتی اصلی مرکز سخت افزار ایران. اینا مثلا میبینید این تگ آلت رو دقیقاً از اونجا برداشته گذاشته اینجا برای اینکه شما بتونید ایده بگیرید. این قسمت هم توضیحات متا، شما میتونید از اینا بازم ایده بگیرید. روند جستجوی کاربران بهتون میگه از توی گوگل ترندز و قسمت نتایج گوگل هم دقیقاً همون نتایج داخل گوگل بهتون نشون میده از قسمت رتبه 1 تا رتبه حدوداً 100. حالا پس کلمات کلیدمون الان رسید به حدوداً 30 تا 32 تا به همراه مشخص شدن اولویت‌ها. شکاف کلمات کلیدی. شما باید تو سایت جتسو رقیباتون رو معرفی کرده باشین و سایت خودتون تعریف کرده باشین که بتونید از ابزار شکاف کلمات کلیدی کامل استفاده کنید. توی ویدیویی که لینکش بالا براتون میاد جتسو رو براتون کامل پنلشو آموزش دادم و این بخش هم راجبش صحبت کردیم. بهتون میگه که کجا خلأ وجود داره و اون خلأ رو میتونید راحت‌تر پر بکنید که تو اونا رتبه بگیرید که بعداً رتبه‌ای که تو اونا گرفتید کمکتون بکنه روی کلمه تعمیر لپتاپ هم رتبه بگیرید. بخش کلمات کلیدی URL شما مثلا اینجا همون رقیبتون رو اینجا وارد می‌کنید و بررسی رو می‌ذارید. ببینید که اون سایت رقیبتون رو چه کلماتی سئو کرده که ابزارش رو تقریبا توی میزفام داشتیم. مثلا تجهیزات تعمیرات، نمیدونم مرکز لپتاپ، کمک رایانه، بازار کامپیوتر، سایت تعمیرات کامپیوتر. مثلا این اوکیه، مثلا من یه همچین چیزی هم میتونم سئو بکنمش. سایت تعمیر لپتاپ یا سایت تعمیرات کامپیوتر یا وبسایت تعمیرات کامپیوتر، خدمات کامپیوتر اگه من قبلا اضافهش نکرده بوده باشم. اوکی الان کلماتون شد 32 تا.
ابزار KW هم وجود داره که میتونید از اون برای تحقیق عبارت‌های کلیدیتون استفاده کنید که داخل این ویدیو که لینکش این بالا براتون میاد KW رو کامل توضیحش دادم و دقیقاً مثال شبیه همینه دیگه. زیاد نمیخوام وقتتون بگیرم. میتونید برید داخل قسمت پیشنهاد دهنده کلمه کلیدی تراکمش رو بررسی کنید و این موارد. خیلی خب، پس عبارت‌های کلیدیمون از اینجا مشخص شد. قدم بعدیمون دیگه برمیگرده به اون ابزاری که ازش استفاده می‌کنیم. و همونطور گفتم مثلا اگر از میزفا می‌خواید استفاده کنید، حالا بعد برید تو قسمت ردیاب کلمات، اینجا افزودن رو بزنید و اون کلماتی که اینجا پیدا کردین رو به قسمت ردیاب کلمات اینجا اضافه کنید که بعداً رتبه‌هاتون مقایسه کنید. اگه مقاله راجبش تولید کردید، بهش لینک رو بشناسونید. بعداً کلماتتون برید روی قسمت نقشه کلمات ببینید چه جوریه، صفحات هدفتون مثلا چه جوریه، رتبه‌هاش، رقیباتون کجای کارن، توضیح کلمات کلیدیشون مثلا چه جوریه، میانگین رتبه رقیباتون چه جوریه و باقی موارد. و کلا فرآیند سئوتون رو بهبود ببخشید. برای سختی کلمات رو نمیدونم میزان سرچشون و باقی مواردم که گفتم از قسمت ابزار سرچ باید استفاده کنید. خیلی خب، داخل ویدیو بعدی میخوام بهتون روش‌های رایگان پیدا کردن عبارت‌های کلیدی رو یاد بدم، تحقیق عبارت‌های کلیدی به صورت رایگان که لینکش رو این بالا براتون میذارم و از داخل پلیلیست پایینم میتونید باقی جلسات رو دنبال کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خوشم کنید، لایکش کنید و از این دکمه پایین کانال هم سابسکرایب کنید. مرسی ازتون. ویدیو بعدی میبینمت. فعلا